कुछ नहीं था, करम की जिंदा से पहले मैं कुछ नहीं था, मैं कुछ नहीं था। जिक्र सरकार की है बड़ी बरकतें, मिल गई राहतें अज़मतें रिफ़तें। मैं गुनाहगार था बेअमल था मगर, मैं गुनाहगार था बेअमल था मगर, मुस्तफा ने मुझे जन्नती कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे। اهمیت عید مبعث در این است که این بعثتی که اتفاق افتاد رابطه جدید بین خدا و خلق، برنامه جدید تحول جوامع بشری و انسانها که در این بعثت وجود داشت، این زنده است. اهمیتش در این در همه ادوار، در همه احوال، در همه نقاط جغرافیایی عالم، این بعثت، این برنامه، این تحول بالقوه توانایی این رو دارد که زندگی انسانها رو همچنانی که در اون دوره دگرگون کرد به سمت نیکی و فلاح و سعادت، امروز هم دگرگون کنه. اهمیت بعثت در این